سلام دوستان، به بخش ششم از دوره خیلی خوش اومدید. تو بخش قبلی یعنی بخش پنجم ما با سینتکس کاتلین آشنا شدیم و دستور پرینت و پرینت الن و تفاوتاشون رو یاد گرفتیم. حالا این که میگم با سینتکس کاتلین آشنا شدیم، اصلا سینتکس کاتلین منظورم چیه دقیقا؟ خب ببینید، ما توی کاتلین برای یه سری کارا از کلمات کلیدی استفاده میکنیم. به عنوان مثال برای تعریف همین فانکشن یا تابع مین از کلمه کلیدی فان استفاده کردیم. کلمات کلیدی که ما توی هر زبان برنامه نویسی استفاده میکنیم میشن اون سینتکس ما. البته این که ما برای تعریف کردن بادی همین فانکشن اومدیم کروشه گذاشتیم، من یک کنترل زد بزنم، اومدیم کروشه گذاشتیم، این که باید کروشه بذاریم هم خودش میشه سینتکس کاتلین. ما تو بعضی زبانا اصلا کروشه نمیذاریم، یعنی این کروشه آخر رو حذف میکنیم، به جای این کروشه اول هم میایم یه دو نقطه در واقع قرار میدیم. ولی توی کاتلین به این شکله که ما حتما باید کروشه باز و بسته قرار بدیم و این میشه سینتکس کاتلین و این موضوع توی هر زبانی متفاوته. برای مثال توی زبان پایتون ما از کلمه کلیدی دف به جای فان استفاده میکنیم، یا توی زبان PHP مثلا به جای فان از فانک برای تعریف یک تابع استفاده میکنیم، در صورتی که همین فانک توی کاتلین کاربردی نداره. و ما تو جلسه پیش یاد گرفتیم که برای تعریف تابع باید از فان استفاده بکنیم. برای بادی یک تابع باید اون دستوراتمون رو توی کروشه قرار بدیم، یا مثلا اسم هر تابع که می نویسیم جلوش پرانتز باز و بسته هم باید قرار بدیم. پس در نتیجه ما تو جلسه پیش علاوه بر این که دو دستور پرینت و پرینت الن رو یاد گرفتیم، با سینتکس کاتلین هم آشنا شدیم. حالا من یه سرفصل بندی براتون انجام دادم که اینجا میتونم بهتون بیام نشونش بدم. اینا مواردی هستن که من قراره بهتون تدریس بکنم که توی بخش قبلی ما سینتکس کاتلین رو با هم دیگه یاد گرفتیم و یاد گرفتیم که چطور میتونیم یه هلو ورد رو با دو تا دستور پرینت و پرینت الن توی خروجی چاپ بکنیم. و توی این جلسه همونطور که میبینید قراره با کامنت ها آشنا بشیم. پس بریم که ببینیم کامنت ها چی هستن و به چه دردی میخورن و توی کاتلین چطور ما میتونیم ازشون استفاده بکنیم. کامنت ها چی هستن اصلا؟ ببینید، توی برنامه نویسی ما گاهی اوقات نیاز پیدا میکنیم که یه متنی رو به شکل تکست عادی توی فایل کاتلینیمون بیایم و بنویسیم. برای مثال الان من اینجا نوتپد رو باز کردم و توش یه متن عادی می نویسم، مثلا هر چیزی حالا میتونه باشه، اصلا به فارسی مثلا سلام. این یه متن عادی، این هیچ دستوری نیست. ما توی فایل کاتلینیمون که پسوند کیتی داره، هر موردی که می نویسیم به عنوان یک کد شناسایی میشه و این کد توسط کامپایلر به زبان باینری که توسط ماشین قابل فهم باشه کامپایل میشه. و اگر اینجا ما چیزی خارج از چارچوب کاتلین بنویسیم، در زمان کامپایل به خطا میخوریم. مثلا من می نویسم خیلی عادی دیگه، یه تکست عادی، هلو رو می نویسم. این چیه؟ خارج از چارچوب در واقع کاتلینه. ما چیزی به اسم هلو نداریم تو کاتلین. میتونیم با دستور پرینت الن بیایم هلو رو چاپ بکنیم، ولی هلو خودش به تنهایی هیچ معنای خاصی نداره. و وقتی ما اینو نوشتیم، اگر برنامه‌مون رو اجرا بکنیم، الان برنامه‌مون در حال کامپایل شدنه و در زمان کامپایل به ارور میخوریم. الان همونطور که میبینید ما به ارور خوردیم. حالا این ارور رو بهتون میگم که چطوری باید بخونیدش و چجوری بفهمید از روی همین متن قرمز رنگ که ارورتون چیه. ولی به هر حال ما اینجا ارور خوردیم و میگه این به قولی هلویی که به من گفتی رو من نمیشناسم، برام تعریف نشده.
ولی ما گاهی اوقات پیش میاد که لازم داریم توی این فایل کاتلینیمون یه متن‌های عادی بعضی جاها بنویسیم. مثلا شما تو جلسه پیش این دستورا رو اومدید و نوشتید، شاید بخواید کنارش یه راهنمایی هم بنویسید. مثلا این پرینتو شاید براتون نامفهوم باشه، کنارش بخواید بنویسید writes hello مثلا تو کنسول، یعنی هلو رو می نویسه توی کنسول. شاید اینو بخواید حالت جزوه طور کنار این خط کدتون بنویسید، ولی خب در حالت عادی ما نمیتونیم بنویسیم دیگه. اگه اینو بنویسید دفعه بعدی که اجرا بکنید به ارور میخورید و کدتون در واقع دیگه کار نمیکنه. اما کامنت ها اومدن این مشکل ما رو حل کردن. حالا کامنت ها یه کاربرد دیگه هم داره که تو ادامه بهش میپردازیم. اما چجوری از کامنت ها باید استفاده بکنیم؟ دو روش برای استفاده از کامنت وجود داره. اولین روش اینه که در آخر هر خط بیاید 2 تا اینجوری اسلش بزنید و بعدش بیاید اون متن مورد نظرتون رو بنویسید، مثلا writes hello in console به طور مثال دیگه. و از همین 2 تا اسلش تو خطهای مجزا میتونید استفاده بکنید. برای مثال شما نمیخواید تو خط سوم بعد از پرینت الن هلو این توضیح رو بنویسید، میتونید بیاید یه خط خالی بالاش ایجاد بکنید و اون خط رو از همون اولش این 2 تا اسلش رو بنویسید و بعد اینکه اون 2 تا اسلش رو گذاشتید بیاید عبارت مد نظرتون رو جلوش بنویسید به صورت متنی و در این صورت دیگه ما اروری دریافت نمی کنیم. الان اگر من برنامه رو اجرا بکنم برنامه ما بدون هیچ مشکلی اجرا میشه. همونطور که میبینید خروجی بدون هیچ مشکلی برای ما به نمایش در اومد. اما گاهی اوقات ما میخوایم که یه بخشی در واقع مثلا جلوی این پرینت الن قبل از این پرانتزا، گاهی اوقات ما میخوایم این وسط دقیقاً متن بنویسیم. پیش میاد دیگه مثلا دقیقاً این وسط من میخوام یه متنی بیام بنویسم. خب در حالت عادی اگه طبق معمول چیزی بنویسیم به ارور میخوریم. و اگر از این 2 تا اسلش ها استفاده بکنیم اون وقت این پرینت الن میمونه ولی کل این کدی که در ادامه نوشتیم هم تبدیل به کامنت میشه و اجرا نمیشه. یعنی پرینت الن اجرا میشه ولی هلوش اجرا نمیشه، در نتیجه بازم ما به ارور میخوریم. اما تحت این شرایط ما میتونیم از یه نوع دیگه کامنت گذاری که کاترین در اختیار ما قرار داده استفاده بکنیم. اینجا باید یه دونه اسلش بزنیم با یه دونه استار و بعدش یه استار بزنیم و یه دونه هم اسلش. اینجوری توی در واقع این 2 تا استاری که قرار دادیم میتونیم هر چیزی که میخوایم بنویسیم. یعنی همین writes hello in console رو مثلا میتونیم بیایم اینجا بنویسیم و با این روش ما تونستیم بین پرینت الن و این پرانتز باز و بسته جلوش هم کامنت گذاری انجام بدیم. حالا این مدل از کامنت گذاری یه کاربرد دیگه هم داره که در ادامه بهش میپردازیم، ولی الان اجازه بدید بهتون نشون بدم که اگر تحت این شرایط ما برنامه‌مون رو اجرا بکنیم برنامه ما بدون هیچ مشکلی اجرا میشه و خروجی رو به ما نمایش میده. خب اما کاربرد دیگه کامنت گذاشتن چی هست؟ گاهی اوقات ما یه کدی داریم که میخوایم موقتاً پاکش بکنیم، یعنی نمیخوایم اینجوری سلکتش بکنیم و بک اسپیس رو بزنیم که کلاً برای همیشه پاک بشه. میخوایم در واقع توی فایلمون بمونه ولی موقتاً اجرا نشه. مثلا من اینجا پرینت الن ویلکام رو فرض کنید حواسمون نیست بدون این در واقع 2 تا دابل کوتیشن اومدم نوشتم. خب تحت این شرایط من یه کدی این بالاش دارم که بدون مشکل اجرا میشه ولی این کد پایینیه باعث میشه که کد بالای منم اجرا نشه. خب من این کد پایینیه رو نمیخوام حذف بکنم ولی چون ارور داره فعلا میخوام کاری بکنم که اجرا نشه که به خطا نخورم. چرا؟
چون میخوام این کدای قبلیم اجرا بشن ببینم که درست کار میکنن یا نه. و بعد اینکه کدای دیگه‌مو اجرا کردم و تستشون کردم، میخوام این به قولی کد ایراد دارم و بیام رسیدگی بکنم بهش. یعنی الان وقتشو ندارم رسیدگی بکنم، میخوام بعداً رسیدگی بکنم. خب قاعدتا این کدو نباید بزنیم حذف بکنیم، بلکه باید کامنتش بکنیم. پس کامنت گذاری برای پاک کردن موقت کدم خیلی کاربرد داره. این کد ما الان در واقع برای کامپایلر پاک شده حساب میشه، ما میبینیمش ولی کامپایلر اصلا حسابش نمیکنه. و وقتی ما کارهای دیگه‌مون رو انجام دادیم میتونیم اینو از حالت کامنت در بیاریم و بیایم مشکلش رو برطرف بکنیم. به این صورت این دابل کوتیشناش رو بذاریم که درست بشه. حالا ما اگر چند خط کد داشته باشیم، مثلا من اینو پاک بکنم با اجازه شما، کلا همه این کامنت ها رو پاک بکنم. الان ما اینجا 2 خط کد داریم. فرض کنید به جای این 2 خط ما 100 خط کد داشتیم و میخواستیم همشون رو کامنت کنیم. گاهی اوقات همچین قضایایی پیش میاد. خب 100 خط تو خیلی منطقی نیست که دونه دونه بیایم پشت هر کدومشون اینجوری دابل اسلش بذاریم دونه دونه اینجوری در واقع کامنتشون کنیم. باید همشون رو یه جا کامنت بکنیم. چطور میتونیم این کار رو انجام بدیم؟ کافیه که بیایم بالای این دستور اولمون یه از این اسلش ها به همراه یه دونه استار قرار بدیم و بعدش بیایم و این در واقع خط آخرمون هم یه دونه انتر بزنیم، پایینش یه دونه استار و اسلش قرار بدیم. در این صورت هر خطی که بین این در واقع 2 تا استار ما باشن به صورت کامنت در میاد و دیگه نیاز نیست که ما دونه دونه بیایم اینا رو ببریم توی حالت کامنت. حالا در رابطه با این نوع از کامنت گذاری شما به جای یه دونه استار میتونید 2 تا استار قرار بدید که کدتون این شکلی به جای در واقع خاکستری به رنگ سبز در بیاد تقریبا، که این هم یه ویژگیه که کاتلین داره. حالا بعداً بهش میپردازیم توی یه سری از در واقع داکیومنت ها. ما به این فایل های کاتلینی میگیم داکیومنت اصطلاحاً. توی یه سری از داکیومنت ها از اینا خود شرکت جت برینز که توسعه دهنده کاتلین استفاده کرده و خیلی خیلی ویژگی جالبیه، ولی فعلا ما باهاش کاری نداریم و به همین شکل میتونیم کدامون رو کامنت گذاری بکنیم. حالا این کامنت گذاری اصلا به چه دردی میخوره؟ خب به چه دردی خوردنش رو که گفتم. زمانی که ما بخوایم یه متن توی فایلمون بنویسیم از این قابلیت کامنت گذاری میتونیم استفاده بکنیم. یه سری از کدامون هم بخوایم موقتا غیر فعال بکنیم بازم از این قابلیت میتونیم استفاده بکنیم. اما چرا اصلا ما باید بخوایم که یه متنی بنویسیم؟ ببینید گاهی اوقات، یا بهتره بگم بیشتر اوقات، شما کدی که مینویسید و بعداً قرار خودتون بیاید ببینید و ویرایشش کنید. مثلا فرض کنید کد یه اپلیکیشن اندرویدی رو نوشتید. خب شما بعد اینکه کد رو نوشتید قرار نیست کلاً برید پی کارتون، که بعد یه مدت قرار برگردید به اون اپلیکیشن اندرویدیتون یه سری قابلیت جدید اضافه بکنید. و اون قابلیت ها رو چجوری میتونید اضافه بکنید؟ با تغییر دادن کدی که قبلا نوشتید. و خب ما کدی که واسه یه اپلیکیشن اندرویدی مینویسیم خیلی کد در واقع پیچیده‌ایه، تعداد خطهاش خیلی خیلی زیاده و واسه این که قاطی نکنیم و بفهمیم که چی کار میکنه باید کامنت گذاری بکنیم. مثلا من حالا اینجا خیلی مثال ساده ایه ولی به هر حال به این شکل قضیه، من بالای این پرینت الن میام یه کامنت میذارم، مینویسم پرینت هلو این کنسول، درسته؟ و دفعه بعدی که من اومدم این کد رو دیدم، الان این میدونم این پرینت الن میاد پرینت میکنه هلو رو توی کنسول، ولی بعد از مثلا یه ماه اگر اومدم دوباره سر وقت کد، اگر یادم رفته باشه که پرینت الن داره چی کار میکنه، اینجا این کامنتی که بالا براش گذاشتم و میخونم و میفهمم که چی کار میکنه. از طرفی بعضی مواقع کد شما رو غیر از خودتون قرار افراد دیگه هم حتی
نه تنها بخوننش بلکه باش کارم بکنن. و چون کد شما نوشتی خب ممکنه افراد دیگه خیلی آشنایی نداشته باشن با کد شما و واسه همین شما بازم باید کدتون رو کامنت گذاری بکنید، بخشای مختلفشو با کامنت گذاشتن توضیح بدید که چی کار میکنه تا برنامه نویسی غیر از شما اگر خواست با کدتون کار بکنه گیج نشه، بفهمه که چی واسه چه کاریه. پس کامنت گذاری به این دلیل از اهمیت بالایی برخورداره. خب ما تو این در واقع قسمت یا بهتر بگم بخش کامنت گذاری رو با هم دیگه کامل یاد گرفتیم. البته من خیلی خوبه که اینجا بیایم یه دونه در واقع فایل جدید بزنیم، اسمشو بذاریم 6 و همین کدی که این ور هست و من یه کپی میکنم میام این ور پیستش میکنم، منتها یه سری کامنت براش میذارم. مثلا چون این برنامه فقط مربوط به بخش ششمه و بخش ششم هم کلا مربوط به کامنت گذاشتن، خب تو خروجی من نمیخوام چیزی چاپ بشه، واسه همین این دوتا دستور رو میام و کامنتش رو میکنم. بچه ها این خط اول که شما اومدید این عبارت رو نوشتید، خط آخر شما یه انتر بزنید خودش میاد برای شما مینویسه این عبارت رو، که من این فاصله های اضافیش رو حذف میکنم که مرتب تر بشه. از طرفی میایم اینجا یه کامنت میذاریم خارج از اصلا فانکشن مین، سشن 6 مثلا کامنتس، یا میتونیم اینو یه خورده بیایم خوشگل بکنیم. من اینجوری با 2 تا استار اینو بنویسم ببینم کاری میکنه. توی کامنت البته کار نمیکنه بچه ها، تو کامنت گذاشتن معنا نداره. نه سبز نشد، من میخواستم که سبز بشه ولی سبز نشد. در عوض میتونیم یه کار جالب تر بکنیم، کامنتس رو من میارم بیرون تو اینجا به این شکل و به این شکل ما از در واقع کامنت ها یاد گرفتیم که چطور میتونیم استفاده بکنیم. خیلی خیلی ممنونم که توی این بخش همراه من بودید. اگه ویدیو براتون مفید بود خوشحال میشم که ویدیو رو لایک بکنید. اگرم ضعفی تو ویدیو دیدید خوشحال میشم که توی کامنت ها با هم در میونش بذارید تا ویدیوهای بعدی رو با کیفیت بیشتری درست بکنم. سوالی هم اگر داشتید هم توی دیسکورد و هم توی سیگنال میتونید بپرسید از ما که لینک هر دوتاشون توی بخش اباوت کانال هستش. و از طرفی اگه به یادگیری برنامه‌نویسی اندروید با زبان کاتلین علاقه‌مند هستید حتما کانال ما رو سابسکرایب بکنید که ما رو گم نکنید. اگر هم زنگوله کنارش رو بزنید میتونید به محض اینکه ما بخش جدیدی قرار دادیم مطلع بشید و تشریف بیارید و بخش جدید رو ببینید. خدا یار و نگهدارتون.